شروع کردم و تو کمتر از 30 روز به 1000 تا سابسکرایبر رسوندم. ولی باحال‌ترین قسمتش اینه که طبق آمار اگه همینطور به ویدیو گذاشتن ادامه بدم فقط 60 روز بعد به 7000 تا سابسکرایبر میرسم و همینطور بیشتر و بیشتر میشه. اکثر یوتیوبرها میگن باید 1-2 سال ویدیو بسازی تا به نتیجه برسی. 4 سال قبل که اونا تازه شروع کرده بودن اینطوری بوده. ولی الان تو سال 2025 یه سری کانال‌های جدید مثل این و این دارن تو چند ماه صدها هزار سابسکرایبر میگیرن. همشون یه استراتژی قدم به قدم رو دنبال میکنن و من میخوام همین الان این راز رو باهاتون به اشتراک بذارم، کاملا رایگان، تا شما هم بتونید ازش استفاده کنید و ویدیوهای بعدیتون این شکلی بشه. چون وقتی بدون یوتیوبرای بزرگ چجوری تضمین میکنن که ویدیوهاشون وایرال بشه، میتونی همیشه بالای 10000 ویو بگیری و تو 30 روز بعدی به 1000 سابسکرایبر برسی بدون اینکه سالها تجربه، هوش زیاد یا پول داشته باشی. بیشتر یوتیوبرها به طور متوسط 100 تا 1000 ویو برای هر ویدیو میگیرن. این یعنی باید بین 25 تا 250 تا ویدیو بسازی تا برسی به 1000 تا سابسکرایبر. پس سریع ترین راه اینه که متوسط ویو برای هر ویدیو رو زیاد کنی. یوتیوبرای بزرگ یه استراتژی ناب دارن که برای وایرال شدن ویدیوهاشون استفاده میکنن و تو هم میتونی همین استراتژی رو برای کانال کوچیکت به کار ببری. ولی خب اونا معمولا این رازها رو پشت پول یا تو گروه‌های خصوصی واتساپ یا بین دوستای نزدیک نگه میدارن. برای همین عجیبه که اونا همینطور بزرگتر میشن ولی تو هر روز صبح بیدار میشی و میبینی هیچ سابسکرایبر جدیدی نگرفتی. من از همین استراتژی برای کانال خودم استفاده کردم و میانگین ویو 2 تا ویدیو اولم 15000 تایی شد. یعنی فقط با 2 تا ویدیو تونستم 1000 تا سابسکرایبر بگیرم. پس وقتی این استراتژی رو بفهمی میتونی با ساختن ویدیوهای امتحان شده الگوریتم رو شکست بدی. دقیقاً مثل کاری که آرک با این ویدیو کرد، مستر بیست با اون ویدیو و جک گوردون با این یکی. همشون برمیگرده به 3 مرحله ساده. اول از همه برو تو صفحه اصلی یوتیوب، رو نوار جستجو کلیک کن و یه کلمه کلیدی تایپ کن. مثلا بیاید از اون ویدیوی مستر بیست که قطار رو انداختن توی چاله بزرگ استفاده کنیم. اگه قطار رو سرچ کنیم و ویوها رو ببینیم این ویدیو میاد بالا. این ویدیو تو 2 سال 163 میلیون ویو گرفته. ولی اگه ویدیوی مستر بیست رو کنارش بذاریم شباهتایی داره. حالا بریم دوچرخه خاکی رو سرچ کنیم. اولین عکسی که میبینیم شبیه به ویدیو یه یوتیوبر به اسم آرک. بعد در آخر اگه دوچرخه رو سرچ کنیم پیداش میکنیم و با ویدیوی جک گوردون مقایسش کنیم. میگم بهتون همه یوتیوبرای بزرگ این کارو میکنن و اگه این روش رو استفاده کنی دیگه هیچ وقت نتیجه بد نمیگیری. چون وقتی بدونی چجوری ویدیوهای امتحان شده رو پیدا کنی میتونی از اونها مدل سازی کنی و همیشه وایرال بشی. این کار متوسط ویوهاتو زیاد میکنه تا تو 30 روز بعدی به 1000 سابسکرایبر برسی. ولی خب اگه این کار رو درست انجام بدی باید یادت باشه بیشتر مردم فقط کپی میکنن و اگه کپی جواب میداد همه وایرال میشدن. من کسی رو میشناسم که 2 سال اول فقط ویدیوهایی ساخت که کپی بود. هر روز صبح با همچین نتیجه‌ای بیدار میشد. ولی حالا صدها هزار سابسکرایبر داره چون فهمید کجا اشتباه میکرده. نکته کلیدی اینه مثل یه هنرمند بدوز. کپی پیست کردن تامنیل هیچ وقت جواب نمیده. باید حداقل 2 تا چیز رو توی تامنیل عوض کنی. اول از همه رنگ‌ها رو بهتر کن. بعدش هم 2 تا المان جدید اضافه کن. مثلا یه فلش که توجه رو به مرکز جلب کنه یا عکس خودت یا یه متن جذاب. ولی اگه واقعا میخوای بیننده ویدیوت رو ببینه بعد از کلیک فقط 5 ثانیه فرصت داری که تصمیم بگیره بمونه یا بره. من یه راه تضمینی پیدا کردم که مطمئن بشی میمونن. همه چی برمیگرده به سوگیری تایید. وقتی کسی رو تامنیلت کلیک میکنه میخواد حس کنه که انتخاب درستی کرده. وظیفه توئه که این حس رو بهش بدی. مثلا این کانال رو ببین، اون دقیقاً همین کارو کرده. حتی تصویری که تو تامنیل گذاشته بود رو تو 5 ثانیه اول نشون میده. این کار به بیننده حس رضایت فوری میده و از اون 5 ثانیه لعنتی ردش میکنه. ولی خب رد شدن از 5 ثانیه اول کافی نیست. باید کاری کنی که تا آخر ویدیو بمونه. برای همین من یه فرآیند 3 مرحله‌ای دارم که مطمئن میشه بیننده تا آخر میمونه. و اگه هنوز داری اینو میشنوی خب معلومه داره جواب میده. مرحله اول، نوشتن یه مقدمه عالی. بیشترین ریزش تو 30 ثانیه اول اتفاق میفته. هر چی اینو کمتر کنیم زمان تماشا بیشتر میشه. چارچوب مقدمه رو از کانال کالین و سمیر یاد گرفتم. اینا روی بخشای دوپامینی مغز کار میکنن. خط اول مقدمه باید به بیننده تایید بده که این همون ویدیویی که روش کلیک کرده و کلیک بیت نیست. مثلا تو همین ویدیو گفتم من یه کانال یوتیوب جدید رو از صفر شروع کردم و تو کمتر از 30 روز به 1000 تا سابسکرایبر رسوندم. این خودش یه مدرک اجتماعیه. بعدش باید حلقه‌های باز بذاری، یعنی سوالی ایجاد کنی که جوابش رو دیرتر بدی. این باعث میشه مغز بیننده تشنه بمونه. بعدش هم باید انتظارات درست ایجاد کنی. 99% یوتیوبرها اشتباه میکنن چون فکر میکنن فقط سرعت مهمه. در واقع باید به مخاطب بگی ویدیو چه سبکیه، آروم یا سریع. اینطوری ریتنشن ویدیو بالاتر میره. و آخرین چیز تو مقدمه نشون بده منحصر به فردی. مثلا من میگم میخوام 1000 تا یوتیوبر رو برسونم به بالای 100,000 سابسکرایبر، اونم مجانی. حالا بدنه ویدیو باید هم جواب بدی هم حلقه‌های باز رو ببندی. هر حلقه که بسته بشه دوپامین آزاد میشه. آخرش هم میرسیم به CTA یا همون تشویق به انجام کار. من معمولا میگم فقط ویدیوی بعدی کانالم رو ببین. همین تغییر کوچیک باعث شد کلی ویو اضافی بگیرم. پس چه
چارچوبش اینه: لینک دادن، ایجاد کنجکاوی و تشویق به انجام کار. پس حالا که فهمیدی چجوری کلیک بگیری و بیننده رو نگه داری، باید یاد بگیری ایده‌هایی پیدا کنی که ارزش وایرال شدن دارن. من یه استراتژی ایده‌یابی دارم که تازه استفاده میکنم و خیلی جواب داده. پس اگه میخوای ویدیوی بعدیم که در این مورد رو از دست ندی، حتما کانالمو ساب کن. مرسی، روز خوبی داشته باشی.